خب سلام دوستای عزیزم، امروز میخواستم کیک شربتی درست کنم. گفتم چقدر خوبه که با شما من به اشتراک بذارم، چون این کیک واقعا راحت و خوشمزه است. خب خیلی توضیح نمیدم، حرف نمیزنم زیاد، بریم سراغ درست کردن کیکمون. اول شربتش رو آماده میکنیم. برای شربتش یه لیوان شکر میخوایم، یه لیوان شکر، 2/3 لیوان آب داریم، 2 قاشق غذاخوری گلاب داریم. من همینجوری اضافه میکنم، شما پیمانه کنید. زعفرون دم کرده داریم، یه کوچولیم، بقیه‌اش رو نگه میدارم برای مایه کیک. و یه کمی هم پودر هل لازم داریم. کیک خیلی راحت و بدون قرفلیه. خب این ترکیب رو میذاریم روی گاز و میریم با هم مایه کیک رو درست کنیم. حالا میریم سراغ درست کردن مایه کیکمون. راجع به شهدم میگم که من شهد رو گذاشتم روی گاز با شعله کم که تا وقتی که مایه کیکمون رو آماده میکنیم و میذاریمش توی فرن، اون دیگه به جوش میاد و شکر ذوب میشه. خب برای مایه کیکمون 3 تا تخم مرغ داریم. تخم مرغا رو میشکنیم. این کیک واقعا کیک راحتیه، بدون قرفره. حالا زرد سفید جدا کن و این قرفرا رو نداره. الان حالا اگه تا آخر ویدیو با من همراه باشید متوجه میشید که چرا میگم کیک خیلی راحتیه. خب 3 تا تخم مرغ داریم، نصف لیوان شکر داریم، اضافه میکنیم. دارم 1 لیوان سرخالی آب داریم. من اینجا بذارم ببینید. 1 لیوان سرخالی آب داریم، الان کمتر تا حدی که میخوام، یعنی لیوان سرخالی، بقیه‌شو گلاب اضافه میکنم. میشه انقدر گلابم تموم شد. خب 1 لیوان سرخالی آب داریم، اونم اضافه میکنیم. نصف لیوان روغن مایه داریم. من روغن مایه نداشتم، روغن جامد رو ذوب کردم، گذاشتم سرد شد، بعد پیمانش کردم و الان دارم ازش استفاده میکنم. روغن رو که اضافه کردیم، حالا زعفرون دم کردم اون رو اضافه میکنیم. میبینید چقدر کیک راحتی، اصلا لازم نیست که جدا جدا مواد رو هم بزنید، همه رو به یک باره میتونید اضافه کنید. خب یک کمی، یک نصف قاشق چای خوری وانیل اضافه میکنیم. 1 قاشق غذاخوری سرصاف بیکینگ پودر بعد اضافه کنیم. من 2 تا قاشق چای خوری میریزم که همون 1 قاشق غذاخوری بشه. و 2 لیوان هم آرد داریم که اون رو الک میکنم. میبینید چقدر کیک راحتیه، اصلا لازم نیست که شما مواد رو جدا جدا اضافه کنید و هم بزنید. همه مواد اولیه‌مون رو می‌ریزیم داخل ظرف. یک کمی هم پودر برگ گل محمدی دارم که این کاملا سلیقه‌ایه، اگه دوست نداشتید میتونید اضافه نکنید. یک کمی هم پودر نارگیل اضافه میکنم. پودر نارگیل و گل محمدی همونطور که گفتم سلیقه‌ایه. و در آخرم پودر هل. پودر هل رو تا جایی که میتونید حتما اضافه کنید. نصف قاشق چای خوری هم پودر هل میزنم. ببینید حالا شروع میکنم به هم زدن موادم. هم میزنم تا وقتی که موادم یک دست بشه. خب ببینید مایه کیکم که این شکلی یک دست شد، آماده است. به همین راحتی مایه کیک ما آماده شد. واسه اینه که میگم کیک راحتیه. قالبمو میارم، من همیشه توی این قالب درست میکنم این کیکو. لازم هم نیست کفشو چرب کنین، البته اگه قالبتون میچسبه، نچسب نیست، حتما این کار انجام. مایه کیکو میریزم توی قالب. همه مایه کیکو از ظرف پاک میکنیم قشنگ. حالا مایه کیکمو تو تمام قالب پخش میکنم. اینجوری قالبمو کج میکنم تا به همه قالبم برسه. حالا قالبمو توی
فر از قبل گرم شده 180 درجه میذارم تا کیکم بپزه. شهدم از روی حرارت برمیدارم. شکر ذوب شده، لازم نیست زیاد بجوشه و غلیظ بشه. همین که به جوش اومد این میتونین زمان ریختن روی کیک صافش کنین که این پودر هیلا روش نباشه. کافیه. حالا میذارمش کنار تا زمانی که کیکم آماده بشه. خب من کیکم همین زودی و راحتی پخت. ببینید که آخرم بعد از اینکه امتحان کردین کیکتون پخته بود، گریل رو روشن کنید که این شکلی روش کاملا ترد بشه. حالا این کارا رو تا داغه باید انجام بدیم. از فکر بیرونش آوردم، به سایز دلخواهم برشش میزنم. اینا رو بلافاصله بعد از پخت که از فر بیرونش آوردین باید انجام بدین. برای برش زدنش هم از یه چاقو اره‌ای استفاده میکنم. من میخواستم ارتفاع کیکم کم باشه، برای همین توی این قالب درستش میکنم. همیشه اگه دوست داشتید که ارتفاع قالبتون بیشتر باشه میتونید از یه قالب دیگه استفاده کنید. و طبق معمولم من توی کج فرم یادم میره که صافش کنم، یه طرف ارتفاع کیکم کمتر میشه. اما خب هیچی از خوبیای این کیک کم نمیکنه. این من همیشه این شکلی برشش میزنم، شبیه باقلوا بشه، چون بالاخره کیک باقلواست دیگه. این شکلی فقط همینطور که گفتم تا داغه باید این کار رو انجام بدیم. خب برشامو که زدم دم مشخص میشه یا نه. کیکم هنوز داغ، من این شکلی لوزی برشش زدم. حالا شربتمو میریزم روی کیک. نزدیکتر روی تمام قسمت ها میریزیم و اجازه میدیم همین شکلی بمونه تا کاملا جذب کیکمون بشه. بعد اگه دوست داشتین میتونین همین که شربت رو ریختین روشم پودر نارگیل بپاشین که اینا سلیقه‌ایه دیگه. همیشه میخوام این قبل از اینکه کیک رو بذارم، قبل از اینکه فر روشن کنم داغ بشه درستش کنم که کیکم کج نشه. اما خب همیشه یادم میره. اما همینطور که گفتم از خوبیای این کیک کم نمیشه. روش این شکلی پودر نارگیل میریزیم، پودر پسته، پودر گل محمدی، هر چی که دوست داشته باشین میتونین بریزین. ببینین خیلی زود جذب میشه شربت. بعد همینطوری میذاریمش تا کاملا سرد بشه، بعد از قالب خارجش. بعد از اینکه کیکم الان کاملا سرد شده میخوام از قالب جداش کنم. اطرافش رو جدا میکنم. نکرده بودم. بردارم از قالب بیرونش میارم. برشامون رو برمیداریم و توی ظرف مورد نظرمون میچینیم. ببینید شما فقط بافت این کیک رو ببینید. عطر گلاب و هل و نارگیل تمام خونه رو پر کرده. و حالا تیکه های بزرگش رو ببینید چقدر عالی شده. شربت رو کاملا جذب میکنه و یکی خب ببینین به همین راحتی کیک خوشگل و خوشمزمون آماده شد. همینطور که دیدین کیک خیلی راحت و خیلی خوشمزه‌ایه. لطفاً اگه این ویدیو رو دوست داشتین کانال رو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله رو فعال کنید که ویدیوهای بعدی هم براتون نمایش داده بشه. شب و روزتون خوش. خدا نگهدار.